دوستا در دکان عیسی موجود هستم और اینجا کسان رسول برار مومنجی ملاو شد گفتیم یار که رسول پرسان کردیم که چیزا که پیسه رای کده بود عبدالعلی عبدال دیگه این تابال چیز گرفته برای یخیای خو رسول برار چی گرفته از او پیسه که عبدالعلی عبدال برای تو نگرفتم مالی مورم میگم تابال نگرفته مالی مورم نیم روز اگر شد نیم روز مورم میگم خو چیز میگیری بس یک کورد میگم یک سلیپین بیه خو دیگه بس هم خاصی بوت یک کوبایی بوت هم میگم شرینی بوتای مواش شده یارن بوتایش انتوختین برادر ریکین برای رسول پیسه ریکین فهمیدن که بوتایشم کسان واش شده فهمیدن یخم زیاد است اور رسول را خیال چی بیلین خیالی رسول را بیلین چرا که یخیایه خب اور یک روز کسا او رسول برارو چی قصه بود که در برما غسل کدو که رفتی پیسه از ترکی بور کده بود قصه بود چند پیسه بود او 3 سال پیش قصه چی قصه بود اگو دوی که 30,001 بود 11,000 دیگه 92,000 بود 92,000 بچه بردک یار تو چیکار میکردی که می غسل برد چم غسل ها بس ختم یار اینی تو کین برادر اینی تو ظلم کرد رسول برار که غسل میکرد کالای خلوچ کرد اونجا اشته بود بچه آمد که اصلا 92,000 روپیه از من جیب زیبور کرد نه ولی اینو سایسا تمام بلیم سوخته مگه تو قد کازیم شا ویدیو کدی کازیم شا ویدیو پیلاو کده خب ایتره اوتره بایی تو مشهور آدم هستی رسول برار تو کنه پورا تور د بار ملک تمام میشناسه یار بروری هزار تاون تمام تور میشناسه خو دیگه ما چی از خاطر رسول ویدیو که 6,500 نفر زیاد سیل کرد فهمیدی دیگه تو همونطور مشهور آدم هستی شخصیت هستی تو یار چش چی خورده رسول چش چی خورده امروز نان چی خورده رسول برار ما امروز نانیش موڑمونیه تا که کار نکردم خو نانیش موڑمونیه امروز کدام کاره امی سامان برم دیگه خو سامان یخیر میگیری ها سامان یخیر برم صحیح رسول کیسه امروز کم گیج است دوستا رسول کیسه مگه ما امروز طبیعت از من صحیح نیه اور مگم که اینال پریدم دیگه رسول نو بود گونا سیکل والا ها ایتر خوب نو بود نو خب سیکل والا امریزی سیکل خب نو آمد که چلگاو مگلی چلگاو نو بود خب این سید آباد علاقه دوستا وداعش مع رسول بازار بمر ام عیسی دکان سایکل چی بس دیگه دوستا اینی رای چیز سید آباد روड سی طرفی سرمیدانی और यानी एक नौ प्लाजा तैयार शुदा अलमदार प्लाजा द अलमदार रोड گفتم بیا کم رسول کیسه کم گپ زدم اور یک انمی کلیپ رم برای شما تیار کنم که از باربل کیسه شبیر صاحب گفته بود که آقا امیر نماسته چلتے والا تیار کنم که سر موٹرسائیکل نه یا نیم دکانی گوشت مرغ
السلام علیکم چی حال اول خوب هستید خیریت بخیر جان شما جوره تیک تاک هستین چی مصروفیت در این روزه بس دیگه بیکاریه دیگه چی بیکاری هن نه دیگه یار شما که بیکاری مگین خب مردم خبری خنده منه بده شما مگه کوچگیا که است تمام بیکاره خط ولا از کار نیه نگنه خب مگفتی که کار بنوم دیگه امروز چوتی کردم چطور جا تو کجا بود بس ما الان در روز هستم ما گفتم که یار دوستا کسی نه یک چیزا منن فرمایش منه که الان در روز را سید آباد یعنی جایار کسی نشو بدی که کونا یادهای مردم تازه شونه نه مگه که در بارمولکایه دیگه امروز بور شدم گفتم که کم ذره این شارت تیار کنم دیگه خیر خیریت جور باشین جور باشین ٹھیک ٹھاک ها اینیم دوستا سولای کرد امام باره خاتم الانبیا میشونسته और اینی هم را طرفی گلستان تاون مودا سینچی और اینی هم حیدر ملنگ حیدر بیرار سلام علیکم خوب هستین خیریت بخیر جان تو جوره چی مصروفیت بیرار چای مخلی یا ایگو یار خوش باشی خدا تو نگاه کنه حیدر بیرار چی حال احوالی خوب هستی شکر خدا چطور टाइम पास میشه که نه خوبه مگرم پای مکم درد داره پای تو چیز کده پای تو ریخ فوتبالی بدمزه چیزا خود دردای جوانی که است نه عالی بال میشه نه حالی ما جوانم دیگه توالی او خاصه دیگه تو خود نگاه نکردی تو خود نگاه نمونی دیده که موی خود سفید اشته مردم مگه که دغه ما یو خوب یک دیزاین چیزای دیگه خو استایل فیشن است انا اجل می استایل نه خو دیگه جور خواستی شکر خو پای مای دردا که است خو د جوانی که آدم کتکس جنگ منا مشتار میزنه خو او استغانه عالی درد شبال میشه گویا تو ټپ کته بدی لیکن او کی زده بدی او درد که سالی بال میشه دیگه جور باشین ایدر صاحب خوش باشین خوش باشین اینیم دکان سوزی एलियम पीने का साफ पानी دیگه دوستا اینی شما میشود که نی روڈ سید آباد است اینیم که الیکشن آفیس است اورینجی یا گندوال کسته ملاو شد سلام علیکم سلام علیکم آقا جان خوبین بخیر چی حال احوال بیرار خوب هستین خیر خیریت نام خور بگین یار نام اول از ماست سید اوصاف حیدر سید اوصاف حیدر آقا جان ماشاءالله ماشاءالله خب بگین یار درباره الیکشن وغیره چی علم شما که الیکشن موشه یا نموشه شاید چونه دیگه صبح فیصله دیگه 23 تاریخ گفته در کورت خب بس مو اینا دیگه پیش آقا هم دیز لاخیز مو سید یاسر آقا خب می بخیر کامیاب شونه بسیار خوب آدم است خب بسیار زیاد دیگه محنت مونه بسیار خوب آدم است و چیز کار نداره و میتینگ وغیره حساب کتاب کسه برای کامیابی خوب چیز کار نداره و شما چیز کار نداره برای زبنا کسه مو همین چیز دیگه خدمت چمونی دیگه مو اندی همین چیزی در دفتر شی اور سپورت مون ان شاء الله شد کامیاب شونه بسیار خوب بچه بسیار محنتی آدم است صحیح بسیار بسیار زیاد خوب آدم بسیار خوب خدا کامیاب کنه تمام را کامیاب کنه خدا الله تمام کنه تمام آتا جور باشین برار جور باشین خوش باشین اور دوستای نسل ان کی جھنڈیاں منڈیاں لگی تھا پارٹیاں وغیرہ کیستا اور گیما گیمی رونقی الیکشن ہم است بلدیاتی الیکشن اور یعنی روڈ سید آباد سر میدانی کے سمورا یعنی راہ کیستا ٹھیک ہے نا حافظ چال اول قمر بیرار جان تو جوره بخیر هستی ٹھیک ٹھاک هستی چطوره پوزیشن شبیر چطوره
خب پوزیشن شتایلن استا خودشی نین خب خب صحیح صحیح جور باشین مهربانی یک ریزه کلیپ تیار کنم باز انشالله خداحافظ ini अंडवाला तरफी सरमैदानी और ini पकौड़ा समोसा دیم طرفی مریاباد موریرا دیم بنک الحبیب دیم منتو على ریدری दोस्तों सईदाबाद आमादम वीडियो जोर कदा और चाय द ज़रूरत चाय बुत चाय सा उधर चाय सिया और आमादम द दुकानी लाला चलकी लाला अंडवाल अस्ता और खूब चाय दरा दिगा माँ हमेशा चाय के साथ स्पेशल लाला मिगरुम फामिदन और दोस्तों शुमुम की दमीन जियस्तिन चाय द कार शुमो बुत बाइन द दुकानी लाला के सना चाय बिगरिन लाला साहब 1 किलो चाय सौस मरबिदी बिरा दो चाय खो और 1 किलो कैसा चाय से है 1 चाय भी दी सब और बाशी खूब जबरदस्त चाय दिगा हो हम बाशी मा कोना चाय वाला ही मैं हां चिचदल रिजी मा खराब दुकान वाला लाला चंद साल की तू दुकानदारी बनी चाय यार हम रोज के बिरादर जान अजीज बाबे मकबूलत अश्ताद दो मुर्दा हो दादे मम्मी दुकानदारी में हो أقول إيشنا دكاني زبون كذي دكاني زبون كم بس كم وقت 15 سال مش فاهمين هو بسر كونا يديك كونا إذا هو زمان دكانه واس كذا شاي كيلوي أشتانا كيلوي أشتانا شاي هو ये रजान अजीज देखो ज़मान बातें बिना सब बस बात कुलो ही मुझे कभी कार मंदा है पेशा मंदा है ना ये कभी तरमदे नारे माँ बाकुल माँ बिरार माँ तमाम फौज कदा सही नारे माँ चारों नस्लों में ये कार माँ हो नारे इस्टेलिया रफ्तो शुरू शुद आज एक बिरार मामीन जब वो रफ्त इस्टेलिया हो बस माँ कद बिरार शुद्ध बिखाई 2000 बुत नाड़ी नवे बुत और जो वक्त माँ खुद कद बिरार खुद लगिया बुत बिरार मामी फौज कद ये 8 साल से माँ तनाई कार सही بسیار خوب تمام کونا چای والا مومن تمام کونا شما مومن دیگه تمام چای والا بشار کو تمام علاقه نور باکلو و سب تمام خط دیگه हो सही है लाला साहब जोर का दिन लाला साहब आन बखाय ये मसला है चाय वो माशाल्लाह सर कोना दुकानदारी मोदी वगैरह जाने वो मुझे भाई हर प्लस नजरा के सर चाय दुकान सी है निजी और मादा खदमत مش ده انا وماذا خدمة مش تبل الرجال عزيز سي فاميلي انا أركز أي
خودگی نکنه نکنه که وای فلانی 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 هر کس که معیار کوالتیش خوب بود اونم میشه صحیح بسیار خوب بسیار مگر ما میگه برادرای ما از اینکه مورا کلوگو ارزان چای میخوره هیچ معنا نداره معنا نداره و چایش گارنتی نیست دیگه گارنتی نیست ما میگه از من از همسایه از همسایه از دیگر همسایه از آزرا دیگه بالکل بالکل یعنی دکان سلیم هم است دکان سلیم هم است یعنی چای دکار شما یعنی دو دکانه دوستا پالو تا پالوی است برار رزموس سلیم این خوب چای داره فهمیدین یعنی دکانی لالا کسته دیگه پیسه خود بیگانر ندین از خود را بیدین چطور؟ ما میگه برادرای ما خوشی بده ما میگه که بایی از اینکه پیسه غور میدین آزرا میدین باید در میدان جور باید باش کاربار کی زندگی کی خدا شما خوش بیلا خدا شما نگاه کنه جور باش در سرزمین جهان است شاد و آباد باشی خوش باشین لالا صاحب بسیار مهربانی چند پیسه شد؟ این میشه لالا 3100 بسیار دوستا اینی بود لالا خرید این چینل از ما قاسم ویلاگز را همیشه دیت خوب برین مهربانی بسیار یک هم بسیار زیاد شده دوستا یک بارش کی شد اور امروز که است تمپریچر دبل ماینس است ماینس منفی است دوستا بسیار زیاد یک شده امروز کویتا